سلام، به کانال آشپزی با زیبا خوش اومدین. امروز میخوام دستور یه غذای خیلی خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. لطفاً تا آخر این ویدیو ما رو همراهی کنید. برای درست کردن این غذا به 5 تا سیب زمینی سایز بزرگ نیاز داریم که اول من پوستشون میکنم، بعد میشورم و بعد به قسمت‌های کوچیک تقسیمشون میکنم. الان همه سیب زمینی‌ها رو داخل ظرف ریختم، بهش 1 لیتر آب و 1 قاشق غذاخوری نمک اضافه میکنم. برای درست کردن مواد وسط این غذا به یه عدد سینه کامل مرغ نیاز داریم که باید به تیکه‌های کوچیک تقسیمشون کنیم. یه دونه پیاز رو هم خیلی ریز خرد میکنم. یه دونه فلفل سبز بزرگ رو هم قسمت بالاشو جدا و برش میزنم. داخلشو خالی میکنم و خیلی ریز خرد میکنم. این فلفل کاملا اختیاریه، من اضافهش کردم برای اینکه میخوام این غذا کمی تند باشه. شما میتونید به جای این از 1 قاشق چایخوری پودر فلفل قرمز هم استفاده کنید. الان داخل ظرف کمی روغن میریزم و پیاز رو داخلش سرخ میکنم. وقتی پیاز رنگش طلایی شد بهش گوشت رو اضافه میکنم و مداوم هم میزنم تا که گوشت رنگش عوض و سفید بشه. بعد بهش 1 دونه فلفل دلمه، 1 دونه فلفل سبز و 30 گرم گشنیز رو که از قبل خرد کردیم بهش اضافه میکنم و هم میزنم. بعد از 3-4 دقیقه که دمای مواد بالا رفت بهش 1 قاشق غذاخوری نمک، 1 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری پودر پاپریکا و 2 قاشق غذاخوری ربع اضافه میکنم و همه مواد با هم مخلوط میکنم تا همه ادویه ها برای 2-3 دقیقه تفت بخورن و بوی خامیشون گرفته بشه. بعد 1 لیوان آب جوش رو به مواد اضافه میکنم. در ظرف رو برای 20 دقیقه میبندم تا مواد با حرارت کم پخته بشه. فقط حتما از آب جوش استفاده کنید تا گوشت دیرپز نشه. بعد از اینکه سیب زمینی ها پخت آبکششون کردم و داخل ظرف میریزم. و بعد لهشون میکنم و بهش 1 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری پودر پاپریکا، 1 قاشق چایخوری پودر زیره، 1 قاشق غذاخوری کره و کمی گشنیز خرد شده بهش اضافه میکنم و همه مواد با هم مخلوط میکنم. دیگه به سیب زمینی ها نمک اضافه نمی کنم. بهش نمک کافی رو اضافه کرده بودم.
توی این مرحله 1/3 مواد رو ته ظرف میریزم و سطح کار را صاف میکنم. شما میتونید از هر ظرف یا قالبی که بشه داخل فر گذاشت استفاده کنید. اندازه این ظرف من 20x30 هست. بعد از 20 دقیقه که گوشت پخته شده، داخل ظرف روی همه قسمت‌های سیب زمینی میریزم. بعد باقی مونده سیب زمینی آبپز رو مثل کوفته قلقلی گوله میکنم و روی گوشت میچینم. باید دقت کنید که همشون یه اندازه باشن. برای درست کردن سس این غذا 1 گیل رو داخل ظرف میریزم و 1 قاشق غذاخوری آرد بهش اضافه و مخلوط میکنم. بعد نصف قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و 1 قاشق غذاخوری کره رو به مواد اضافه میکنم و مخلوط میکنم. باید مداوم هم بزنین تا کره آب بشه و سس خیلی غلیظی به دست بیاد. به غلظت سس دقت کنید که از این شلتر یا سفت‌تر نباشه. حالا این سس رو روی همه قسمت‌های ظرف به طور یکسان میریزم. بعد کمی پنیر موزارلا روی همه قسمت‌های مواد میریزم و ظرف رو داخل فری که از قبل با دمای 250 درجه گرم کردم به مدت 15 دقیقه میذارم تا روی پنیرها طلایی بشه. نیازی نیست که دمای فر کم باشه و یا خیلی زیاد داخل فر بذارید، برای اینکه همه مواد پخته شده و فقط میخوایم پنیرها آب بشه و روش طلایی بشه. این هم از یه غذای جدید و خیلی خوشمزه ما. اگه تا حالا این غذای خوشمزه رو امتحان نکردین، حتما یه بار درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. اگه این ویدیو رو دوست داشتین، حتما لایک کنید و نظرتون رو برای ما کامنت کنید و برای دوستاتون بفرستین. اگه تو کانال ما هم عضو نیستین، لطفاً سابسکرایب کنید. مرسی از اینکه ویدیو ما تا آخر تماشا کردین.